تا حالا به عظمت کشتی‌های غول‌پیکر باری فکر کردید؟ کشتی‌هایی که میلیون‌ها تن بار رو تو سراسر دنیا جابجا می‌کنن و نبض تجارت جهانی رو تو دست دارن. تو این ویدیو قراره بریم سراغ یکی از بزرگترین و پیشرفته‌ترین کشتی‌های باری، اورایس، شاهکار مهندسی تو دنیای کشتیرانی. بیاید با هم تکنولوژی و مهندسی این غول باربری رو بررسی کنیم. از زمانه خیلی قدیم تا الان، تجارت نقش حیاتی و مهمی تو زندگی انسان داشته. این جابجایی کالا یا از طریق زمینی یا هوایی و یا دریایی انجام میشه. به نظر شما بیشترین حجم تجارت تو دنیا از کدوم یکی از این روش هاست؟ جالبه بدونید که حدود 80% حجم تجارت جهانی از راه دریا انجام میشه. تو سال 2023 بیش از 11 میلیارد تن کالا از طریق دریا جابجا شده. ارزش تجارت دریایی سالانه 14 تریلیون دلاره. یکی از شرکتایی که نقش مهمی تو این تجارت داره، شرکت اورگرینه. بزرگترین کشتی اورگرین، اورایسه. اورایس 400 متر طول داره و پهناش هم 61 متر و نیمه. شاید بشه گفت مهمترین بخش طراحی اورایس بدنه اونه. بدنه این کشتی به صورت تیکه تیکه ساخته میشه و در نهایت این تیکه ها به هم وصل میشن. شکل بدنه کشتی ها به گونه‌ایه که مقاومت آب رو کم کنه و کشتی بتونه راحت تر حرکت کنه. خطوط منحنی بدنه هم به کاهش تلاطم به ویژه تو سرعت‌های بالا کمک میکنه. این قسمت بهش بالباسبو میگن که به فارسی میشه پیشانی برجسته. بالباسبو نقش موج شکن داره و مقاومت موجها رو کم میکنه. همه اینا باعث میشه کشتی راحت‌تر تو آب حرکت کنه و در نتیجه فشار روی موتور و مصرف سوخت اون کم بشه. علاوه بر اینا فضای داخلی بدنه یه ظرفیت خیلی خوب برای بارگیری کانتینراست. اورایس میتونه 23992 تا کانتینر 20 فوتی رو حمل کنه. تو این وزن زیاد و تعداد بالای کانتینرها، حفظ تعادل کشتی خیلی مهمه. برای پایداری و تعادل کشتی از مخازنی تو بدنه به اسم بلست تانک استفاده میکنن. همیشه یه بخش از کشتی تو آب فرو میره. حالا تو موقعیت‌های مختلف با این مخازن بلست عمقی از بدنه کشتی که تو آب فرو میره رو کنترل میکنن. اگه این مخازن رو با هوا پر کنن، کشتی مثل جلیقه نجات سبک میشه و روی سطح آب میاد. و اگه برعکس این مخازن رو با آب پر کنن، کشتی سنگین شده و بیشتر تو آب فرو میره. مثلا وزن زیاد آب توی این مخازن تو شرایط طوفانی باعث میشه که کشتی بیشتر تو آب فرو بره و مانع تکونای شدید کشتی میشه. کلاً 3 مدل از این مخزن‌ها تو کشتی وجود داره. مخزن‌های دوتایی کف که پایین کشتی قرار دارن و پایداری کشتی رو حفظ میکنن. مدل دوم مخزن‌های بالدار بهشون میگن که دو طرف کشتی هستن. از این مخزن‌ها برای مواقعی که بار کشتی تو دو طرف متقارن و متعادل نیست استفاده میکنن. با کم و زیاد کردن هوای توی این مخزن‌ها مانع کج شدن کشتی میشن. گروه سوم هم تانک‌های بلست جلو و عقب کشتی هستن که تعادل جلو و عقب کشتی رو برقرار میکنن. مثلا نمیذارن که سر کشتی پایین‌تر از قسمت عقبش باشه یا برعکس. یه چیز جالب در مورد این مخازن اینه که اونا برای پر و خالی کردن آب از همون آب دریا استفاده میکنن و از طرفی این کشتی‌ها تو سراسر دنیا هم حرکت میکنن. این موضوع این نگرانی رو به وجود میاره که تو این پر و خالی کردن آب یه گونه حیوانی یا میکروبی مهاجم رو تو محیط‌های جدید منتشر کنن. برای حل این مشکل، کشتی‌های مدرن مثل اورایس سیستم تصفیه آب بلست دارن. سیستم‌هایی مثل فیلترها، اشعه ماورابنفش و تصفیه‌های شیمیایی که همه اینا مانع انتشار میکروبا و یا گونه‌های غریبه میشن. یه تکنولوژی جالب تو این کشتی‌ها سیستم لوبریکیشن ایره. تو این سیستم هوا رو زیر بدنه کشتی پمپ میکنن تا یه لایه نازک هوا
بین بدنه کشتی و آب برقرار بشه و این کار باعث میشه که مقاومت و استحکاک خیلی کم بشه و کشتی راحت‌تر حرکت کنه و مصرف سوخت هم کم بشه. یعنی با این سیستم یه جورای کشتی انگار روی آب سر میخوره. سر جلوی کشتی پروانه‌هایی وجود داره که بهشون بوتراستر میگن. این پروانه‌ها که به صورت مستقل از سیستم‌های محرکه اصلی کار میکنن، به کشتی این امکان رو میده که یه حرکت ارضی داشته باشه یا بدون نیاز به موتورهای اصلی کشتی بچرخه. این پروانه موقع حرکت تو کانال‌های باریک یا موقع پهلو گرفتن کشتی تو بندرها خیلی کمک میکنه. این قسمت برج اورایسه. این برج 9 طبقه داره. بالاترین سطح بهش مانکی آیلند میگن که از اون برای ناوبری بهتر و جابجایی محموله ها و نظارت بر بارگیری استفاده میشه تا دید مستقیم بهتری داشته باشن. پایین اون طبقه فرماندهی و ناوبری کشتیه که رادارها، سیستم‌های ارتباطی و کنترل موتورها اونجا قرار داره. طبقه H اتاق باتری هاست و تجهیزات الکتریکی تو این طبقه قرار داره. 3 طبقه بعدی یعنی طبقات F، E و G محل استراحت کارکنان و رستورانه. طبقه C بخش تفریحی کشتی شامل باشگاه و سینماست. طبقه B هم اتاق غذاخوری و انبار آذوقه است. طبقه A هم محل بیمارستان، ایستگاه آتش‌نشانی، لاندری و لابیه. دو طرف این برج هم قایق‌های نجات قرار داره. قلب این هیولای دریایی موتور غول‌پیکر وارتسیلا X92B از خانواده وینجیدیه که 11 تا سیلندر داره و قدرتش هم 78584 اسب بخاره. این موتور دیزلی 22.5 متر طول، 16 متر ارتفاع و 6 متر هم عرض داره و وزن اونم 2140 تنه. میتونید از اندازه سیلندر این موتور به بزرگی اون پی ببرید. این موتور غول‌پیکر اورایس رو با سرعت 41.5 کیلومتر بر ساعت به حرکت در میاره. یه سوالی که موقع دیدن این کشتی ها برای آدم پیش میاد اینه که چطور این کانتینرها که روی هم قرار گرفتن از روی هم سر نمیخورن یا کج نمیشن. همونطور که اول ویدیو گفتیم بخشی از کانتینرها تو فضای بدنه جا میگیرن. فضای خالی بدنه توسط دیواره هایی به چند بخش تقسیم شده. رو هر دیواره شیارهایی وجود داره که بهشون سل گاید میگن. کانتینرها بین این شیارها بارگذاری میشن تا کج نشن و سر نخورن. ولی برای کانتینرهایی که روی عرشه قرار دارن این شیارهای نگهدارنده وجود نداره. پس چی کار میکنن؟ هر کانتینر تو گوشه هاش یه قسمت خالی داره. تو این فضاهای خالی یه وسیله به اسم قفل پیچشی قرار میگیره که کانتینر بالایی رو به کانتینر پایینی قفل میکنه. این قفل‌ها هم مدل‌های دستی دارن و هم مدل‌های اتوماتیک. اما فقط به قفل‌های پیچشی اکتفا نمی‌کنن. برای امنیت بیشتر کانتینرها رو با میله‌های افقی و مورب به هم قفل می‌کنن که بهشون لشینگ میگن. همه اینا باعث میشه که کشتی‌ها توی طوفان‌های شدید و تکون‌های محکمی که می‌خورن بارشون کمترین آسیب رو ببینه.